به نام خدا، با سلام و درود خدمت همه شما بینندگان و شنوندگان خوب شبکه جهانی یک کلمه. تا یک ساعت آینده با برنامه ورزش در یک کلمه در خدمت شما بزرگواران خواهیم بود. دیگه به هر حال جام جهانی آغاز شد. ما روز شمار جام جهانی رو داشتیم، یعنی از تقریبا 3 ماه قبل دائما هر هفته می اومدیم اعلام می کردیم که جام جهانی برای چقدر مونده تا آغازش، و این سرانجام به پایان رسید و بازی ها شروع شد و تیم جمهوری اسلامی ایران هم با همه سختی ها و با همه مشقت هایی که داشت در این مسابقات حاضر شد، گرچه هنوزم سختی هاش ادامه داره و نشان دهنده این است که به هر حال شرایط کشور به چه گونه‌ای داره پیش میره. اما در این مسابقات تیم‌های آسیایی بسیار خوب درخشیدن. تا این لحظه هیچ کدوم از تیم‌های آسیایی در مسابقات جام جهانی نباختن. حتی برخی از این تیم‌ها شگفتی ساز هم شدن تا حدودی، بخصوص حالا تیم ملی قطر که اومد با سوئیس 1-1 مساوی کرد و تیم ژاپن با تیم هلند 2-2 برابر کرد، در حالی که هر دو بار تیم هلند جلو افتاد. اول یک گل زد و بعد ژاپن اومد جبران کرد، دوباره هلند گل دوم رو زد و ژاپن مجددا اومد جبران کرد. یکی از بهترین بازی‌های این دوره میتونیم به همین بازی اشاره بکنیم که بسیار بسیار خوب درخشیدن تیم‌های آسیایی و بخصوص تیم ژاپن. تیم ملی عربستان هم بازی بسیار خوبی رو داشت مقابل اروگوئه و 1-1 شد. تیم استرالیا که به نوعی در اون به حساب رنکینگ به حساب فیفا جز تیم‌های آسیایی محسوب میشه، این تیم هم تونست ترکیه رو 2-0 شکست بده و باز هم یک شگفتی دیگر در این رابطه رقم خورد. یه جورایی باید بگیم واقعا تیم‌های آسیایی خوب کار کردن. تیم ایران هم مقابل نیوزلند، خب اعلام شده یکی از تیم‌های ضعیف این دوره است، اومد 2-2 مساوی شد و شاید خیلی ها انتظار داشتن تیم ملی ایران بتونه ببره این بازی رو، اما نشد و به هر حال مقابل مصر و بلژیک تو بازی دیگه داره که بایستی منتظر موند و نتیجه اون دو بازی رو ببینیم آیا تیم ملی ایران صعود خواهد کرد یا نه، گرچه کارش با این مساوی که مقابل نیوزلند داشت بسیار بسیار سخت پیش رفت و پیش خواهد رفت. در رابطه با تیم‌های دیگر باقی مانده در آسیا، تیم ملی عراق خب به مقابل نروژ میبایستی بازی بکنه و تیم ملی ازبکستان مقابل کلمبیا بازی خواهد کرد که اون هم یه به هر حال بازی جز اون بازی‌های خواهد بود که دیدنش خالی از لطف نیست. اردن هم یکی از تیم‌های راه یافته به جام جهانی از آسیاست که مقابل اتریش بازی میکنه و بایستی دید که این تیم‌ها مقابل حریفان خودشون چگونه عمل میکنن. 3 نماینده باقی مونده آسیا که تا الان بازی نکردن، عراق، ازبکستان و اردن هستند که اینها هم تا این روزهای آینده بازی خودشون رو انجام خواهند داد. امروز هم همین الان که ما صحبت میکنیم تیم ملی فرانسه و سنگال بازی میکنن. تیم‌های آفریقایی هم بد نبودن، یه جورایی به جز تیم آفریقای جنوبی که در مقابل مکزیک بازنده شد، بقیه تیم‌های تقریبا گردن کلفتی بودن. حالا تونس یه جورایی ضعیف مقابل سوئد عمل کرد و نتیجه رو 5-1 برگزار کرد و شاید تنها تیم ضعیف آفریقایی تا این لحظه تیم ملی تونس بوده، ولی خب بایستی ببینیم و نگاه بکنیم که در آینده عملکرد این تیم‌ها چگونه خواهد بود. اما برگردیم به بازی ایران. بازی ایران علی‌رغم همه اون حواشی که از قبل وجود داشت، یک حاشیه دیگری هم داشت که بسیاری از مخالفان جمهوری اسلامی در لوای مخالفت آمدن یک سری اقداماتی رو انجام دادن که به نوعی خجالت آور و مضحکه آور، یعنی واقعا مضحکه بود و چیزی شبیه حمله زامبی ها
به مثلا برخی از این بازیکنان، برخی از این تماشاگران، صفحات مجازی پر شده از حمله، فحاشی، بگیر، ببند، بزن، بکوب. حتی تو خود ورزشگاه ها هم صحنه‌هایی رو ما دیدیم که متاسفانه حمله میکردن به برخی از طرفداران تیم و اینها رو مورد ضرب و شتم قرار میدادن. اینها، این زامبی ها در کشورهای دموکراتیک دنیا بزرگ شدن، ادعا هم دارن که ما میخوایم دموکراسی رو به ایران برگردونیم. تعجب آوره. حالا مثلا فرض کنید من همین آخرین بار، باور کنید یه سری ویدیوهایی دریافت میشه که این ویدیوها رو اگر بخوایم پخش بکنیم اصلا قابل پخش نیست. الفاظی که در این ویدیوها این زامبی ها به کار میبرن، این حمله کنندگان به کار میبرن و مدعی هم هستن، خیلی هم مدعی هستن که آقا ما میخوایم دموکراسی بیاریم، دموکراسی با فحاشی و نمیدونم به زور پرچم دادن دست اینا. آقا یکی از آقا پرچم شیر خورشید رو مثلا قبول نداره، باید بکشیش، باید اعدامش کنیم. یکی از آقا شما رو قبول نداره، باید بکشیم، اعدامش کنیم. یکی از آقا طرفدار جمهوری اسلامیه، باید کشته بشه، باید اعدام بشه. این چه منطقیه؟ این چه دموکراسی که شما دارید ازش صحبت میکنید؟ آخه داریم به کدوم سمت میریم؟ و همین عوامل باعث شده که همین بازیکنانی که در تیم ملی جمهوری اسلامی دارن بازی میکنن به نوعی دنبال این هستن که آقا کی داره در این شرایط از ما حمایت میکنه. خب جمهوری اسلامی داره حمایت میکنه، پس ما بچسبیم به همین جمهوری اسلامی. وقتی این اخلاق زشت و زننده شما رو میبینن از شما دلزده میشن، از شما دور میشن. واقعا اخلاق شما، رفتار شما، در بیان شما در مواجهه با مخالفینتون بسیار بسیار تهوع‌آوره. یعنی وقتی من فیلم ها، ویدیوها، رفتار شما، سواد شما رو، سواد سیاسی شما رو دارم میبینم واقعا اگر خدایی نکرده کشور دست شماها بیفته و شماها بیایید تو این کشور حاکم بشید، وای به حال اون کشوری که شماها با این ادبیات، با این نحوه گفتار و رفتار و پندار زشتی که دارید، اون کشور چگونه میتونه اداره بشه؟ خب در رابطه با این حمله زامبی ها بیشتر صحبت خواهیم کرد، اما این رو ابتدای برنامه بگیم مهمان دارم، مهمان عزیزی که همیشه با ما هست، جناب آقای محمود ابراهیم‌زاده بزرگوار. و شما بینندگان عزیزم میتونید از طریق پیام رسان واتساپ پیام‌های نوشتاری خودتون رو برای ما ارسال بکنید. ما پیام‌های شما رو خواهیم خوند، بخصوص در رابطه با این حمله زامبی ها. آیا کار اینا درست بود؟ کار اینا آقا میگن آقا این تیم ایران نیست، تیم جمهوری اسلامی. آقا تیم جمهوری اسلامی ایران باشه، تیم جمهوری اسلامی باشه. به قول شما آیا رفتار شما با اینها رفتار درستی است؟ بعضیا میگن خب رفتار اونها با مردم چگونه است؟ خب اگر شما بخواید توجیه بکنید رفتار زشتی که مأمورین جمهوری اسلامی با مواجهه با مخالفین خودشون دارن و شما بخواید بدتر از اون بخواید عمل بکنید، خب چه فرقی با جمهوری اسلامی خواهید داشت؟ خب همون میشید که همون که هستید و قاعدتاً هیچ تفاوتی بین شما و جمهوری اسلامی در مواجهه با تفکر خلاف اعتقاد شما وجود نداره و این خیلی خیلی جای تأسف و تأثیر داره که این رفتارهای زشت و غیر انسانی رو گاهن آدم مشاهده میکنه. البته این رو تعمیم نمیدیم به همه، شاید یک عده معدودی باشن، شاید یک عده نفوذی باشن، ولی قاطبه کسانی که ما میبینیم در این جریان دارن حرکت میکنن همین ادبیاتشونه، همین سوادشونه، همین سبک و سیاقشونه که به هر حال تهوع‌آور و بسیار بسیار زشت و زننده است. نه رحمی به خانواده ها دارن، نه رحمی به بازیکنان دارن. یعنی تو همون زمین بازی بابا این بازیکنان بدن، هر چی هستن، اینا زن دارن، بچه دارن، خانواده دارن. تو میای با صدای انتر و نکره خودت فریاد میزنی، انواع فحش‌های رکیک رو نثار این بازیکنان میکنی. خب چگونه یک جوان، یک تحصیل کرده، یک فریخته‌ای که در درون کشور داره زندگی میکنه به توی بی سواد
فحاش چگونه دل ببنده؟ خب قاعدتا دل نمیبنده. قاعدتا شما دافع های بزرگی هستید که اینجا در این رابطه به وجود اومدید. و از همه مهمتر بنده بارها گفتم، شما دارید نون میخورید از این کار، از این فحاشی ها، که هر که بیشتر فوش بده شاید پول بیشتری بهش بده، هر که بیشتر بیاد حرکت زننده تری بکنه شاید جیبش پرپولتر بشه. الان هم دارید شماره حساب میدید که آقا پول بریزید به حساب ما که ما کم آوردیم برای فوش دادن، برای نمیدونم پرچم رو بگیریم، این کارو بکنیم اون کارو بکنیم دیگه. اینها مسائلی است که قاعدتا شما مردم عزیز و بزرگوار ایران در سراسر دنیا بهتر واقف هستید بر اون. محمود جان خوش آمدید، سلام و عرض ادب دارم خدمت شما. و به هر حال یک برنامه دیگر و اولین برنامه است که ما جام جهانی رو آغاز کردیم از چند روز قبل و این اولین برنامه است که ما فکر میکنم 2 روز مونده بود به جام جهانی. هفته گذشته پیش بینی هایی میکردیم در رابطه با جام جهانی. روند کلی برگزاری جام جهانی رو از زبان شما میشنویم و بعد میریم سراغ این عرضم به خدمت شما زامبی ها و بعدم میریم سراغ انفانتینو و اون رفتارهایی که داشت و خونشویی هایی که داره میکنه و پولشویی هایی که داره انجام میده. همه اینا رو میخوایم امروز بیان بکنیم. در خدمت شماییم. درود به شما جناب سوری عزیز و درود به بینندگان برنامه شما شبکه کلمه. آقای سوری گفتنی ها رو گفتید و واقعا همون چیزهایی که الان شما اشاره کردین بدترین چیزی بود که ما میتونستیم در این جام جهانی ببینیم و متاسفانه با این جریانی که به قول شما زامبیا دارن انجام میدن، این به نوعی یا خیلی واضح‌تر بگم صریحاً سقوط فرهنگ و ادبیات سرزمین ایران داریم نظاره میکنیم، داریم میبینیم که چه الفاظ رکیک و زشت و زننده جای ادبیاتی که از سعدی و حافظ و فردوسی و امثال هم و مولانا اینا صحبت میکردیم، از کتاب تاریخ تمدن صحبت میکردیم، در صورتی که الان اون جمع چندین میلیون نفری که خودشون در کشورهای دموکراتیک و متمدن میبینن زندگی میکنن و در واقع اومدن بعد از چندین سال تجربه کردن دموکراسی، امروز زننده ترین الفاظ از دهان همونا داره بیرون میاد و بدترین نوع خشونت از طریق خود اونها داره به مخالفینشون انجام میشه. و همونجور هم که خودتون اشاره کردین، اینها چه ضمانتی میخوان برای آزادی و دموکراسی در ایران داشته باشن که بگن آقا هر کس به دینش، نمیدونم عیسی به دینش، موسی به دینش، یا مثلا فلان کس با هر عقیده و چیز مذهبی باشه نباشه، هر کیه با هر عقیده آزاد میتونه تو اونجا زندگی کنه. کاملا نفی همچین فلسفه‌ای به نام آزادی هست و دقیقاً یک ویژن و یک چشماندازی از یک فاشیست فراتر از دیکتاتوری، یک فاشیست کاملا وحشی و قرون وسطایی رو داره میبینه. من دیدم یکی از فیلم ها که مثلا دو مرد جوون خیلی قوی هیکل 2 خانم رو گرفته بودن و میزدن که چرا روسری فلان نمیدونم اسلامی سرت کردی و چرا پرچم جاوید شاه رو دست نمیگیری. خب نه فقط اون خانم متقاعد نمیشه به انجام اون کار، منم اگر روزی بخوام به واژه دموکراسی نگاه بکنم و بخوام فکر بکنم به آینده دموکراتیک در ایران، دست رد میزنم به سینه اون شخص وحشی و اون کسی که فاقد اخلاق و روحیه انسان دوستی و انسانیت و میخواد برای ما صحبت از انسانیت بکنه، صحبت از مخالفت با یک
ضد بشری بکنه، در صورتی که خودش از ضد بشر بدتره. این جریان زامبیا کاملا لایقشونه و من فکر میکنم این واژه خوبی بود شما برای اینا گذاشتید. بله محمود جان واقعا بفرمایید. خب اینا ما دیدیم دیگه از این جریانات تو جنگ های از 12 روزه، نمیدونم قبل از جنگ که قرار بود آقای ترامپ و نتانیاهو و آقای رضا پهلوی در عرض 4 روز هم مملکت رو زیر رو شخم بزنن، هم زیر رو کنن، هم دموکراسی بیارن تحویل مردم بدن. تو از همون موقع این فحاشی و این ادبیات زشتشون شروع شد و این روحیه خشونتبارشون روشن شد. در واقع این پیرهن که بر چرک و کثافت و بوی بد تفکراتشون میداد از تنشون کنده شد و برای مردم مشخص شد که اینها چه افرادی هستن، اینا چه کسانی هستن و اینا چه توفیقی هستن که میخوان یک آزادی برای یا مدعی آزادی و آلترناتیو برای رهایی ایران و رهایی مردم ایران باشن. من متاسفم. محمود جان من یه نکته رو اینجا عرض کنم خدمت بینندگان عزیز. ما به یه جایی کار میکنیم توی شرکت بین المللیه، از کشورهای مختلف اونجا هستن و جالب اینجاست که خب بیشتر کسانی که اونجا کار میکنن از کشورهای آمریکای لاتین هستن و از اسپانیایی زبانن و از کشور شمال آفریقا هم یه تعدادی هستن، مثلا از مصر، از تونس، از مراکش. همه اینا جمع میشن، حالا دوره هم صحبت که میشه هر کدوم از تیم ملی خودش میاد صحبت میکنه و خب از منم میپرسن که ایران کی بازی داره. یعنی برای من حسین سوری شرم‌آوره که وقتی اینها میان با این شور و شوق از تیم‌های ملی خودشون میگن، من بیام بگم آقا این تیم ملی فلان است و اله است، بماند. یعنی اصلا من نمیخوام وارد این جزئیات بشم و به هر حال قاعدتاً اینا ایرانی هستن، قاعدتاً اینا هموطن ما هستن و در مواجهه با یک قدرت بیگانه خارجی که دستش به خون هزاران نفر آلوده است، من همیشه کنار هموطنم بودم. یعنی این رو شما با قاطعیت دارم اعلام میکنم که این هموطن چیزی است که میخواد دشمن منم باشه. وقتی هموطن منه، همخون منه، همزبان منه، چگونه من میتونم با این دشمنی بکنم؟ هرگز نمیتونم. حالا شما اینجا یک سری رفتارهایی رو میبینید که باور کنید در هیچ لغتنامه‌ای نمیتونیم بگنجونیمش. یعنی شما در مقابل یک دشمنی که میاد به خاک شما حمله میکنه، میاد مدرسه شما رو میزنه، میاد زیرساختای کشور رو به هم میریزه، حالا جمهوری اسلامی هم که سالهای سال چپاول کرده، شما میاید هموطن خودت رو، حالا یک اعتقادی داره که این اعتقادش به تو هیچ ضرری نمیرسونه، تو داری به این با بدترین الفاظ و رفتار و کردار میای صحبت میکنی و خیلی جالب مصاحبه هم میگیرن از اینا، میگن آقا تو چرا میای ورزشگاه برای دیدن بازی میری؟ میگه نه من میرم زبان ملت ایران باشم. بلان صد عذر میخوام محمود جان عذر میخوام از بینندگان عزیز، تو غلط میکنی که فحاشی کردن رو زبان مردم ایران میدونی، تو غلط میکنی که فحش به نوامیس مردم رو زبان ملت ایران میدونی. زبان ملت ایران زبان مهر است و دوستی و صلح و صفاست. زبان ملت ایران پندار نیک و گفتار نیک و رفتار نیکه. شما کدوم یکی از اینها رو دارید؟ زبان ملت ایران اینه، نه زبان فحاشی، نه زبان توهین، نه زبان نمیدونم این الفاظی که شماها فقط بلدید استفاده بکنید و گفتن اون هم حتما ناجایزه در این رابطه. این رو گفتم در رابطه با صحبت‌های شما
عرضم به خدمت شما پیام ها هم داره میرسه، ما پیام های شما رو حتما اینجا خواهیم خوند و در خدمت شما بزرگواران خواهیم بود. عرضم به خدمت شما که نکته دیگری هم که اینجا حائز اهمیت هست، میخوایم در رابطه با خود موضوعات جام جهانی هم یک کمی صحبت بکنیم. محمود جان، مسابقات رو تا این لحظه دیدید، چگونه ارزیابی میکنید و عملکرد تیم‌های آسیایی به نظر شما چطور بود؟ آقای سوری، در رابطه با این مسئله خود جام جهانی و این وجود تیم‌ها حالا ضعیف و قوی، یه چیزی که واقعیتی که وجود داره در این تورنمنت‌ها، اکثر بازی‌ها البته تا قبل از تا زمانی که 16 تا تیم بود و 24 تا تیم بود و حدوداً شد 32 تا تیم، مشخصاً بازی‌ها از همون روز اول همه تیم‌ها قوی و خوب و بقولن چنگ تو چنگ بود و بازی‌ها اون حساسیت و گرمی و سرعت اینا رو داشت و میشد ببینی. ولی الان با این 48 تا تیم، یک تیم ضعیف، یک تیم نمیدونم متوسطه، الان خود به خود نه فقط کیفیت اون راند اول یا اون دور اول بازی ها یه مقدار پایینه، بلکه یه مقدار این مسابقه، مثلا فرض کن یه تیم اسپانیا قهرمان اروپا میشه یا قهرمان جام جهانی میشه، بعد میاد مثلا میفته با یک تیم کیپ ورد که اصلا 90% از مردم دنیا اسم اونجا رو نشنیدن، یا کورساو اسمش اصلا کسی ها نشیده، که مثلا یه جزیره کوچیک 100,000 نفری یا 50,000 نفری یا 150,000 نفری بیشتر نمیتونه باشه. خب اینا میان با اینا بازی میکنن، اسپانیای قهرمان با یه تیم ناشناخته یک کشور اصلا ناآشنا مساوی تموم میشه. خب این نوع بازی ها برای تیم های خیلی قوی یا تیم های قوی و حساب شده یه مقدار بازی های اول سخت، دور اول سخت انجام میشه. البته بازی های اول و شاید هم بعضی مواقع دوم، ولی به محض که همون دوم دیگه سومی شد دیگه اینا مشخصا جاشون مشخصه و رفتن بالا دیگه. حالا تیمایی که باید برن دور دوم مشخص میشه تا بعد از بازی دوم. ولی برای تیمایی که مثل همین دوتا تیمی که عنوان کردم از افریقا و از اون از اون جزایر کارائیب، وجودشون خودش افتخاره تو این بازی ها. حتی اگر تاکتیک و تکنیکی نداشته باشن که بخوان به نمایش بذارن، با دوندگی و با قدرت بدنی و فیزیک به نوعی بازی رو برسونن به یه جایی که مثلا فرض کن بشه 2-1 3-1 یا نمیدونم 1-0 یا مساوی تموم بشه. برای اونا زیاد سخت نیست، با اینکه طرف تیمای قوی رو برشون هستن و مشخص باختنشون، ولی بازی سختی نیست. چرا؟ چون کلن اونا آماده هستن با بالاترین نوع کارشون حتی ببازن، اذیتشون نمیکنه. ولی برای تیمای بزرگ در برابر تیمای ضعیف یوهو برعکس بشه بازی. شما مثلا ببینین تیم سوئد، کسی فکر نمیکرد سوئد 2-0 ببره از این تیم چیز، ولی خب یا عوض شد بازی. یا مثلا از اون طرف تیم‌های آسیایی شما عنوان کردین، ژاپن یا کره، فوق‌العاده قشنگ بازی کردن و نمایش خوبی از فوتبال آسیا که خودش برگرفته از همون علم و دانشی بود که مربیان قدیم بعدن برنامه ریزی کردن، پایه سازی کردن در کره و در ژاپن، به سیستم و سبک آژاکس و هلند این کار کردن، امروز داره نتیجه میده. خیلی جالبه محمود جان. حالا کره جنوبی 2-1 جمهوری چک رو میبره، این خیلی کار بزرگیه. دقیقاً آقای سوری، جمهوری چک شاید خیلی از مردم دنیا میگن علم فوتبال مثلا در تیم بارسلون میبینن یا در آژاکس میبینن، در صورتی که چکسلواکی قدیم
در واقع مهد دانش و علم فوتبال بوده، چه به لحاظ روانشناسی فوتبال و ورزش، چه به لحاظ تاکتیکای فوتبالی. و هر چی که میبینیم آژاکس و بارسلون داره در واقع برگرفته از همون علم و دانش قدیم خود چکسلواکیا بوده. ولی خب حالا بعد از این جنگ و جدال و انشعاب و تجزیه ها و این چیزا بالاخره تغییر تحولاتی هم در اونجا به وجود اومده، ولی این معنا نیست که این باعث شده کره جنوبی ببره. نه، کره جنوبی سالهای سال با تیم‌های پایش کار کرد. تیم‌های پایه کره جنوبی مثل جوانان و نوجوانانشون هم وقتی که در تورنمنت‌های بزرگ شرکت می‌کردن نمایشی از یک فوتبال مدرن اجرا می‌کردن، نه فوتبال همون قدیم ناآشنا. می‌دونید چی میگم؟ و در متاسفانه بعضی بازی‌ها مثل بازی خود ایران و نیوزلند برای خود من یک سورپرایز بود، غیر منتظر بود و من فکر نمی کردم که این بازی برخلاف اون چیزی که سرمربی ایران گفت که یکی از بهترین بازی‌های دوره اول بوده، من اصلا هیچ نمره‌ای به این بازی نمیدادم. حالا تیم نیوزلند خب همینی بود که بود، این دیگه بهترین نیوزلند بود، بهترین نیوزلند بود. ولی بهترینشون در برابر بدترین شرایط ایران به مساوی کشیده شد. یعنی توقعی که از فوتبال ایران باید داشته باشیم به مراتب بیشتر از این چیزی بود که دیروز در زمین دیدیم. مشکلات تدارکاتی رو شما در نظر بگیریم، حالا ما همه این مشکلات رو بگیم، از جریانات سیاسی، از جریانات برخوردهای ویزایی، از نمیدونم مشکلات رفت آمدشون برای یه مسابقه و همه اینا، به خصوص روحی روانی که مخالفین، به اصطلاح مخالفین دولت جمهوری اسلامی، در صورتی که ما می‌دونیم نصف بیشتر از اینا تا دیروز که ویزای کانادا یا امریکا یا جای دیگه نگرفته بودن همیشه قربون صدقه میرفتن، ولی به محضی که اومدن اینجا اونم در پروپاگاندای اسرائیل جا افتادن و امکاناتی از اون نظر به دستشون رسید، حالا شروع کردن این جنگ روانی رو برای بازیکن‌ها وجود آوردن. با تمام تفاصیل اینا در بازی اول فعلا با همین مساوی یه امتیاز هم یک نتیجه است، هرچند که بازی بعدی که من دیدم بازی مصر و بلژیک نشون دهنده اینه که اون دوتا بازی بعد ایران، دوم و سوم ایران، بازی با نیوزلند نخواهد بود، به مراتب سخت‌تر خواهد بود، مخصوصا وقتی با وجود محمد صلاح و مارموش، اون دوتا نوک حمله درنده و اون دو مدافع از هم پاشیده داخلی، دوتا مدافع داخلی از هم پاشیده تیم ایران. ایران کار فوق‌العاده سختی در برابر بلژیک و مصر خواهد داشت، مخصوصا مصر. بله درسته. به هر حال حالا محمود جان، ما به اینجا به ساعت قلعه نویی چند امتیاز میدید؟ ساعتشو خیلی نشون میداد و خیلی هم حاشیه ساز شد و گویا یک ساعتی داره که ساعتشو چقدر امتیاز میدید؟ آقای زوری، این ساعت آقای قلعه نویی هم شاید از نوع اون ساعتایی باشه که به دست بعضی از این بازیکنای تو خارج کشور دادن، گفتن بیاین برای ما هورا بکشین و واقعا محمود جان واقعا این گروبان قندلی خیلی بهش میاد، یعنی هم شکمش هم چیز. یعنی شما نگاه کنید تو جمع مربیانی که وجود دارن، تیپ اینو نگاه کنید، تیپ بقیه مربیان رو نگاه کنید. من با یکی از دوستان امروز صحبت میکردم، میگفتم ببینید من و شما آقای سوری سالهاست فوتبال ایران رو تحریم کرده بودیم، خودمون بایکوت کردیم، میگفتیم نگاه نمی‌کنیم به دلیل اعتراضات داخلی و همراهی با مردم و اعتقاد داشتیم که فوتبالی که در ایران انجام میشه یه نوع سرگرمی و سرکوبه،
یا عامل سرکوب حداقلش، چرا سرکوب ذهنی و چیزای مردم. ولی خب وقتی امروز که توی این جا میبینیم از جنگ که شروع شد و تجاوز اسرائیل و امریکا بر ایران اجرا شد، بر تمام دنیا از تمام دنیا ایران یک مشروعیت گرفت و همینجور به همین دلیل با آمریکا و اسرائیل همراهی نکردن و حداقل در تمام رسانه‌ها بیانی زبانی به نوعی محکوم میکردن این جنگ و خود به خود مردم دنیا، کار دولت هاشون هم که اگر بخوایم جدا کنیم از مردم دنیا همه طرفداری میکردن از مردم ایران و در واقع به نوعی اون برگه مشروعیت ایران در برابر آمریکا و اسرائیل رو امضا کرده بودن. حالا تو این فوتبال هم همین شده. الان شما تو همین مسابقه شما ببینید مکزیکیا چقدر مردم ایران رو، این فوتبالیستای ایران رو تحویل گرفتن و چقدر طرفداریشون کردن و حتی دیروز من کلی از این دوستانی که از ایتالیا و اسپانیا و آلمان میشناختیم تو فوتبال بودن و حتی توی همین امریکا به من زنگ میزدن و همگی حمایت میکردن از تیم ملی ایران و امیدوار بودن که تیم ایران نه فقط نیوزلند ببره، میگفتن که بیاد به دور دوم که اگر از دور دوم آمریکا هم اونور دوم بشه شاید اینا در اون روز به تور آمریکا بخورن بتونن آمریکا هم ببرن. یعنی میخوام بگم این کاری که به قول شما زامبیا با این جماعت فوتبالیست ایرانی انجام دادن برخلاف اون چیزی بود که مردم دنیا میخواستن. و یادمون نره بعد از شکست اسرائیل و امریکا در جنگ، بعد از شکست انتقال اپوزیسیونی که به اصطلاح خودشو این آلترناتیو جانشین حکومت جمهوری اسلامی میکرد، بعد از اون شکست بزرگ الان اسرائیل پروپاگانداش تغییر داده. الان به هر نوعی میخواد مردم ایران رو یه جوری بر علیه همه این جریانات علم بکنه و دستاویزش فعلا همین تیم ملیه. به نوعی بیان تو استادیوم شعار، در صورتی که ما میدونیم هیچ تأثیری نداشت، برخلاف اون چیزی که همه فکر میکردن اصلا تأثیری نداشت توی جامعه جهانی. میخواستن صدای جامعه جهانی باشن که ایران مثلا زندانی داره، ایران آدم کشته، فلان کشته، ولی جامعه جهانی قبل از که اخبار ایران یا اخبار این آقایون قبیله اسرائیل چی بخوان گوش بدن، خودشون از طریق رسانه‌های بین المللی خودشون مشروعیت و در واقع این تجاوز اسرائیل و امریکا رو رد کردن و میشناسن، آشنا شدن. دیگه دلیل نداره که امروز اینا بخوان بیان اونجا بگن ایران تروریسته و به مردم دنیا نشون بدن که با فحش دادن فحاشی به بازیکن‌ها بیان بگن که آقا اینا مردمی نیستن. دیگه امروز کار نمیکنه، اینا هم شکست میخوره. و در ادامه اون، حالا ما بعداً به این موضوع چیز میکنیم، در ادامه اون الان اسرائیل، حالا شما خبر دارید اسرائیل با پروپاگاندای جدیدی با فیفا همدست شده، دارن همکاری میکنن که بیان به خاطری که چی بشه، پذیرفته بشن در جامعه جهانی، میخوان از طریق فوتبال الان بیان. این تصاویری که وجود داره در همین رابطه، محمود جان، تصاویری در همین رابطه وجود داره که دوستان تصاویر رو دارن در این صحبت‌های آقای ابراهیم زاده، اینا رو پخش کنم بد نیست. که از سوالات ما همین بود که خود آقای ابراهیم زاده به هر حال ناخودآگاه رفت به همین سمت سو. ببینید آقای سوری، همین اسرائیل گفتم مثلا همین دو تا دختر خانمی که الان اینا فلسطینی هستن، تیم ملی فوتبال زنان فلسطین بودن. اسرائیل بعد از تجاوز به غزه و به وست بانک اینا تمام اینا رو گرفته، بهشون تجاوز کرده، شکنجه کرده، برده انداخته زندان، بعضی‌ها رو کشته. یا همین این فوتبالیستی که الان اینجا عکسشون داریم با لباس آبی، چیز بود دیگه، این سلیمان العبید بود اسمش. خب این از به قول ماها اسطوره فوتبال فلسطینیا بوده. خب این موقعی که تو صف گرفتن کمک‌های اقتصادی از سازمان ملل اینا بود، بمبارون شد و این کشته شد.
و طبق آمار و گفته ها و نوشته های خود فدراسیون فوتبال فلسطین، اونجا چیزی حدود 1007 نفر از ورزشکارای غزه و نمیدونم وست بانک و کلا فلسطین در این جنگ کشته شدن. و این یکیش بوده. 90% کلیه امکانات ورزشی فلسطین با بمبارون اسرائیلیان نابود شده. یعنی چیزی حداقل 5 تا از بهترین استادیوماشون از بین بردن، یعنی با خاک یکسان کردن. هزارون نفر کشتن. بعدا آقای اینفانتینو در همین چند ماه گذشته، همین عکسی که الان دارین میبینید، این رئیس فدراسیون فلسطین و نایب رئیس فدراسیون اسرائیل اینا رو توی کنگره فیفا که در کانادا برگزار شد ماه گذشته، اینا رو آورده که با همدیگه دست بدن و صلح بکنن. یعنی میخواد به نوعی با واژه صلح هم یه روپوشی بذاره، یه مشروعیت بده به اون مجسمه یا اون جایزه صلحی که به ترامپ داد، بگه ما در جهت منفعت صلح جهانی داریم حرکت میکنیم، هم که بعد تمام این جنوساید و این قتل عام مردم غزه و وست بانک و لبنان و مدرسه ایران بیان اینم یه سرپوش بذارن و اسرائیل رو یه آب تطهیر روش بریزن و از این گناه پاکش بکنن، بیارن صلحی برقرار بکنن. و اینم باز یک چیز دیگه هست که ببین خودش داره چیزش میکنه، اعلام میکنه فیفا که در بازی‌های بین‌المللی فیفا، در بازی‌های جام جوانان جهانی زیر 15 ساله ها، میخواد که تیم اسرائیل و تیم فلسطین در افتتاحیه بازی‌ها شرکت بکنن، به عنوان دو دوست بیان دست به دست هم بدن و مردم دنیا هم دستی بزنن و هورا بکشن و آفرین فلسطین، آفرین اسرائیل. همه اون چیزا رو هم به اصطلاح پاکشویی بشه، خونشویی بکنن، نمیدونم سفیدشویی بکنن، هر چه شما اسمش بذارین، که اینا میخوان الان اسرائیل رو بعد از این شکست و بعد از اینکه منفورترین کشور جهان شده، کشور که دیگه نیست، الان همه ردش کردن به غیر از امریکا، کسی دیگه به چیز نمیشناستش، شاید هم حالا امارات اخیراً بخواد بشناستش، ولی تا به حال همه ردش کردن، گفتن ما اسرائیل رو به رسمیت نمیشناسیم. برعکس اکثریت گفتن ما فلسطین رو با اینکه سرزمین شخم زده و مردمش رو بیرون کردن، ولی هنوز کشور فلسطینه، که ما اینکه اگر دیدید چین نقشه اون فلسطین رو با نام فلسطین چیز کردن، نه با نام اسرائیل. به هر صورت این آقای اینفانتینو شده بازوی اجرایی پروپاگاندای ورزشی اسرائیلیا در جوامع بین المللی، در تورنمنت ها و حتی نفوذش در المپیکای جهانی میخواد باشه. از این طریق میخوان اینا رو از هر گونه جنایاتی که بر مردم کردن پاک و تطهیر کنن. و اینجا از تریبون شما من میگم، شخص خودم، باید کشورهای اروپایی باید به نوعی این همبستگی رو با همدیگه ایجاد کنن بر علیه حرکات و عملکرد فیفا در این رابطه که دارن خونشویی میکنن، دارن سفیدشویی میکنن از جنایات اسرائیل و جنوسایدی که اسرائیل کرده. باید مردم متحد بشن، بر علیه این جریان حرکت کنن و این فیفا رو بایکوت بکنن، به خصوص کشورهایی که مدعی اسلام هستن و مسلمان هستن در تمام منطقه دنیا، از افریقا و خاورمیانه و همه اینا بگیر که خاورمیانه مهمتریناشون اونجا. اینها باید متحد بشن. اگر برادری رو در اسلام قبول دارن، بر علیه فیفا و اسرائیل در این جریان جام جوانان حرکت کنن و نذارن اسرائیل به این سادگی بعد از این همه کشتار پاداش بگیره.
بله، بسیار بسیار عالی. محمود جان موافق باشید پیام‌های بینندگان رو خواهیم خون. پیام‌های موافق و مخالف اومده و من سعی می‌کنم همه رو بخونم. اولین پیام اینه که شما طرفدار کدام جریانی و با کدام جریان مخالف هستید، این رو سریعا اعلام بکنید. ما با هر گونه خودکامگی، خودشیفتگی، عوام‌فریبی و ظلم، ستم و هر آن چیزی که به هر حال تحت عنوان دیکتاتوری چه در ایران چه تفکری که در برخی از اپوزیسیون وجود داره، ما مخالفیم. ما خواهان آزادی، رفاه، آسایش ملت ایران هستیم. ما خواهان بازگشت اون فرهنگ اصیل ایرانی هستیم که آقای ابراهیم زاده اعلام کرد در شاهنامه و در گلستان سعدی و در اشعار مولوی و در اشعار ارزم به خدمت شما عمر خیام تبلور پیدا کرده. ما دنبال ایرانی سرفراز و سربلند هستیم، ایرانی هستیم که در اون اعتقاد هر کسی برای خودش محترم باشه. ما دنبال اون ایرانی هستیم، موافق اون ایرانی هستیم که در اون بلوچ و کرد و لور و عرب و ترکمن درش احساس غریبی نکنن. ما دنبال اون ایرانی هستیم که همه ایرانیان همگی با هم برابر باشند و هیچ کس به دلیل اعتقادش، فرهنگش، زبانش، ملیتش که در درون جغرافیای ایران زندگی میکنن مورد تمسخر قرار نگیره. ما خواهان ایرانی برابر برای همه ایرانیان هستیم. اون ایران برای ما ایران ایداله، نه ایرانی که یک عده فحاشی بکنن، توهین بکنن به هر نوع اعتقادی، به هر نوع نگرشی، به هر نوع تفکری. این ایرانی نمیتونه ایرانی باشه که باب طبع دل ماست. قاعدتا جمهوری اسلامی این کار رو کرده، اومده محدود کرده، اما تفکری هم که برخی ها دارن دنبالش میکنن و از این قاعده مستثنا نیست و دنبال همین خودکامگی و خودشیفتگی و ارزم به خدمت شما دیکتاتوری و فاشیسمی هستن که نبایستی در آینده وجود داشته باشه. و امیدوارم ملت بزرگ ایران به این نتیجه بزرگ برسن که همه ایرانیان با هم برابر هستند. دوست دیگری پیام داده: با سلام، قبول کنیم که فرهنگ ایران از لحاظ تاریخی غنی است، اما فرهنگ امروز جامعه ما حال بیماری دارد و مردم عوام نیاز به دیکتاتوری مهربان دارند و به نظرم جمهوری اسلامی برای ایران زود است برای ایران زود است. میزان کتابخوانی در ایران بسیار ضعیف است و سطح سواد اجتماعی اکثر مردم مانند اروپا نیست. بیاییم واقعی فکر کنیم. ببین دوست عزیز، این رو نگید، واقعا نگید. ایرانیان بسیار بسیار انسانهای باسوادی هستند، فریختن، بزرگوارن و این رو ما نبایستی تعمیم بدیم به همه. اگر شما یک عده‌ای رو میبینی فحاشی میکنن، این ملت ایران نیستن. یعنی بگیم اینا ملت ایرانن که به هر حال فحاشی میکنن، سواد ندارن. بله، اونا سواد ندارن، اونها کتاب خون نیستن، اونها تاریخ رو نخوندن، اونها از چیزی سر در نمیارن. اما قاطبه ملت ایران تاریخ رو میفهمن، سواد دارن، تحصیل کردن. شما سری بزنید به دانشگاه ایران، بعد خواهید دید که چقدر دانشجوهای فریخته و بزرگی داریم که اکثر کشورهای دنیا از همین الان فرش قرمز براشون پهن کردن. این رو نبایستی تعمیم بدیم به همه. و در ادامه گفتن اگر بر فرض پهلوی فوت کند، ما شخصی نداریم که بتواند پرچمی در دست بگیرد که 50% مردم ایران طرفدارش باشند. حکایت تعدادی از مردم ایران فحاشی و توهین را دموکراسی می‌دانند. مانند کلاغ نیز پرهایش را رنگ کرده و فکر می‌کند طاووس شده است. خب به هر حال خودتون اینجا اشاره کردید. باز پیام دیگری رو میخونیم. وقتی به سخنان قلعه‌نویی گوش میکنیم، تیپ چاله میدونی و شیوه فیلم های فارسی قدیمی حرف میزند. ای کاش آقای سوری شما مدیر فرهنگی تیم فوتبال ایران بودید، احتمالاً اثرات مثبتی روی بازیکنان میگذاشتید، شاید روی قلعه‌نویی، ولی فکر نکنم قلعه‌نویی آدم شود. به هر حال قلعه‌نویی
ساعتش رو دیدید دیگه، به هر حال میگن 20 میلیارد 30 میلیارد نمیدونم ساعتش قیمت داره، اون رو نشون داد و نشون داد که این ساعت 20 میلیاردی که تو دستش هست یعنی چقدر آدم بزرگیه و کسی دیگه نمیتونه از مردم ایران ساعت رو داشته باشن. این در حالیه که مردم ایران در این شرایط سخت اقتصادی محتاج لقمه نانن برای اینکه سر سفره خودشون بیارن. در بلوچستان مردم آب ندارن، در روستاهای جنوب بلوچستان بچه هاشون بازمانده از تحصیلن، ولی اون آقا با اون شکمش میاد یک ساعتی رو تو دستش گرفته که فقط میخواد این ساعت رو نشون بده و علم و بزرگی و فرهیختگی خودش رو از طریق این ساعت میخواد به دنیا ثابت کنه که هیچ کدوم از مربیان دنیا این ساعت رو که دست قلعه نویه است ما نداریم. ما همجا تا این لحظه پیام‌های دیگری رو هم داریم، اگر شما صحبتی دارید بفرمایید بعد پیام‌های دیگر رو خواهیم. من صحبت خاصی در رابطه ندارم بگم، چون خب معمولا همش جزء انتقاد از این که یا خودپرستی یا فردپرستی یا نمیدونم حزب پرستی، مردم فکر میکنن که با یک حزب یا با یک فرد حتی اگر دیکتاتور باشه میتونن در رهایی و استقلال و آزادی برسن، که همچین چیزی ما در هیچ جا ندیدیم که بخوایم حالا ایران تجربهش بکنیم. من در رابطه با اون مسئله 20 که عنوان کردن و فحاشی‌ها، خب بالاخره این قشری که در ایران هستن کاملا شاید با این قشری که در خارج از کشور هستن فرق میکنه. اونایی که در خارج از کشور هستن متاسفانه افرادی هستن که خودشون از قشر خارجی میدونن، یعنی خودشون فکر میکنن جز سفیدپوستان خارج کشور هستن، حتی با سیاها و مهاجرین کشورهای دیگه که توی کشورهای مثلا لندن و آلمان و یا کشور انگلیس و آلمان و ایتالیا، اسپانیا یا امریکا، کانادا اینجا اومدن، اینا خودشون جز اون نژاد برتری میشناسن که میرن با راستیا و فاشیستا یکی میشن، بر علیه مهاجرین در تظاهراتشون شرکت میکنن و شعار میدن، پرچمشون رو گرز میکنن. متاسفانه اینها افراد بی سوادی هستن و صرفا وقتی اومدن تو خارج کشور فکر میکنن آدمای با سوادی هستن و خودشون رو حتی برتر از مردم داخل ایران میدونن، که این کاملا اشتباه بزرگیه و این احمقانه است که همچین یعنی در واقع چنین فکری دارن میکنن. مردم ایران داخل کشور اونقدر با شعور و انسانتر از این افرادی هستن که در خارج از کشور مدعی انسانیت، مدعی میهن پرستی و مدعی اخلاق میکنن، در صورتی که فاقد از کلیه این امور انسانی و اخلاقی و نمیدونم سیاسی و امثال هم هستن. هیچ وقت مردم ایران رو بسیار عالی اینجوری جارو نکشید. بله، عرضم به خدمت شما. دوست دیگری پیام داده: درود بر ملت شریف و شجاع ایران. آقای سوری، خودتون دیدید و شنیدید که محمود خان معرفی عمو رو کتمان نکرد و با افتخار کردن و تعبیر من نبود وقتی ایشون مستقیما فحاشی و توهین میکنه. ببینید من عرضم به خدمت شما یه لحظه. نه محمود جان، من ادامه میدم. محمود جان پیامش رو ادامه بدم اگر اجازه بدید، چون این پیامش هنوز هست. ببینید من بارها هم گفتم قاعدتاً قاطبه مردم ایران هم اینگونن. حالا کسی ترامپ یا نتانیاهو رو عموی خودش میدونه، خب بدونه، ولی اینها عموهای ما نیستن. این حق ما داریم یا نه؟ این حق آقای ابراهیم زاده داره یا نه؟ اگر میخواید همین حق از اینا سلب بکنید، بگید آقا شما حق ندارید بگید این عموهای ما نیستن. خب این ما میگیم اینا جنایتکارن، عموهای ما نیستن. خب درباره دوست داشتن علی کریمی هم باید بگم هر کسی که از ایران و ایرانیان حمایت کند برای ما دوست، برای ما عزیز و محترم است. خب به هر حال ما حرفی توی این نداریم، آقا هر کس از ایران و ایرانیان حمایت کند برایش محترمه. اما شما الان نگاه بکنید بخش اعظم ایرانیان، حالا بگیم آقا 30%، 40%، 10%، آیا اینها مسلمان معتقد هستن یا نه؟
آیا اینها به دین اسلام پایبند هستن یا نه؟ وقتی شما دارید میگی قرآنتون رو آتیش میزنم، مسجدتون رو با آتیش میکشم، به این 10% به قول شما، 5% به قول شما، حالا در واقع بالای 50% میایید توهین میکنید، چگونه میتونید بگید این از ایران حمایت کرده؟ خب شما الان مثلا در همون بلوچستان یا در کردستان یا در مناطق سنی نشین به قرآن و به اسلام پایبند کامل هستن. وقتی شما میگید اسلام رو ما چنین میکنیم، قرآن رو آتیش میزنیم، خب این نمیتونه احترام به مردم ایران باشه، احترام به بخشی از مردم ایران باشه. یا هر کسی مخالف اندیشه شما بود بهش فحاشی بکنید، توهین بکنید، خب این نمیتونه موافق با عامه مردم باشه. و باز ادامه دادن علی کریمی روی سخن با جمهوری اسلامی بوده که اون نیتش خودش رو زده و حالا چرا به محمود خان برخورده نمیدونم. آقای سوری، آقای محمود ابراهیم زاده به خاطر فحاشی و توهینی که به مردم ایران کردن، من ندیدم که ایشون توهین کرده باشه و بایستی از مردم ایران عذرخواهی بکنه. حالا پاینده ایران، سرفراز ملت شریف ایران، ما ملت کبیریم، ایران رو پس میگیریم تا ابد و یک روز جاوید شاه. خب اینم دیگه مشخص، شما به هر حال تا ابد و یک روز هم گفتید جاوید شاه، ما پیامتون رو کامل خوندم. باز حالا پیام‌های دیگری هم هست، من حالا صحبتی دارید بفرمایید. آقای سوری، این دوست عزیز ما خودش از کسانیه که طرفدار همین عمو ترامپ و عمو نتانیاهوه. چرا؟ چون خودشون همین آقا و بقیهشون فیلماشون هست که علنا میگفتن عموی ما عزیز ما هستین، عموی عزیز من نتانیاهو، همه بگین، و سلام فاشیستی هم میدادن، دستاشون هم بلند میکردن، حتی آقای کریمی و بقیهشون. حالا منم در تایید همین حرکتی که کردن دارم میگم، این شما هستین که باید بیاین دفاع کنید که این عموی شما نیست. به من چه ربطی داره؟ چرا من بخوام به هزینه شما را، بهای اشتباه شما را یا خاصی شما را؟ شما آقا هم خود شما که طرفدار اون جریان هستی که داری اینقدر ازشون حمایت میکنی و داری انکار میکنی که آقایون نگفتن عمو، نگفتن عمو نتانیاهو، نگفتن عمو ترامپ. من دیگه هیچ چیزی ندارم به شما بگم. اگر که شما دارین پیله کردین به من، بله من برگشتم گفتم این عموی عزیز شما، عموی نتانیاهوی شما یا آقای ترامپ، اینا به لحاظ اخلاقی آدمای درستی نیستن که شما اینا رو میگین عمو خطاب میکنید. عمو در فرهنگ نوشتاری و زبانی ایران، عمو فقط میتونه برادر پدر باشه یا شوهر ناخواسته مادر باشه. حالا شما انتخابتون عموتون آقای ترامپ یا آقای نتانیاهو. من هیچ ترسی هم ندارم، ابایی هم ندارم از این گفتن به هیچ وجه من الوجود. حرفم هم فکر نمی کنم توهین باشه، فقط یک واقعیتیه که در کلمات و لغات معنی کل ادبیات ما و شرایط سنتی زندگی ایرانیان هست. عمو کیه؟ چه کاره هست؟ حالا شما از ته نمیدونم بسیار عالی نشستی به هر حال میان میگن عموی شما ترامپ و نتانیاهو، مبارکتون باشه. به من چه ربطی داره؟ منم طبق گفته‌های خود شما شعاراتون اومدم گفتم این کار حرف زشتیه، درست هم نیست. بله بسیار عالی. باز پیام دیگری هست، نوشتن شما از تیم میلی رژیم مافیایی آخوندی حمایت میکنید، خودتون میدونید اما ربطش به ایران ندید. تا زمانی که فرزندان ایران زمین در سیستان و بلوچستان برای پر کردن ظرف آب خود مورد حمله گاندو قرار میگیرند و دست و پایشان قطع میشود یا بدتر از این کشته میشوند، این تیم ملی ایران نیست که با حمایت شود. ببینید در رابطه با سیستان و بلوچستان و بچه‌های مظلوم اونها، هیچ کسی در این شرایطی که الان بنده دارم صحبت میکنم، هیچ کسی واقفتر از رنج و دردی است که در این 100 سال اخیر، 150 سال اخیر بر مردم بلوچستان اومده واقف نیست. مردم بلوچستان از دوره صفویان که به زور میخواستن یک مذهبی رو غالب کنن به ملت ایران،
در فقر و سختی و مشقت زندگی کردن، در کشتار و در رعب و وحشت و در سرکوب زندگی کردن. ما اینا رو خوب میدونیم، ولی این هیچ ربطی به اون موضوع نداره. تیم ملی اومده بازی بکنه بر اساس اون معیارهای خودش، بد خوب هر آنچه هست. آیا شایسته است که بیایی خواهر و مادر و همه آبا و اجداد اینا رو مورد هتاکی قرار بدی و بعد کسانی هم که از اینا طرفداری بکنن بیا اینا رو به باد کتک بگیری؟ نه به زنش، نه به مردش، نه به بزرگش، نه به پیرش، نه به جوونش رحم بکنی؟ خب این چه منطقیه؟ به خدا همه دارن به ما میخندن، همه کشورهایی که به هر حال ما داریم با این خارجی اینجا حرف میزنیم، صحنه‌ای رو اینا به ما نشون میدن که آقا اینا هر دوتا که طرف ایرانی هن. چگونه داره اینو میزنه؟ چرا این کارو داره میکنه؟ حالا بایستی برای اینا یه جوری به قول معروف بالا پایین بکنیم که آقا نه اینجوری نیست، اینا از قبل یک نمیدونم بدبستانی با خودشون داشتن، یه جوری ما باید اینجا سفیدشویی بکنیم گندکاریای اونا رو. محمود جان تا به نام ایرانی تموم نشه، صحبت‌های پایانی شما رو محمود کوتاه میشنوم. آقای سوری، من یه پاراگراف خیلی چند جمله کوچیک از رولان روان بگم که این نویسنده از قدیم گفته بود که من جنگ را نفرت انگیز میدانم، اما حتی بیش از آن کسانی را نفرت انگیزتر میشمارم که بدون شرکت در جنگ آن را میستایند. حالا شما ببین این وضعیت قبیله که ما امروز داریم براش محاکمه میشه. هیچ کس محمود جان حالا این جمله‌ای که گفتید من عذر میخوام، این جمله‌ای که گفتید مستاقش دو گروه هن. یک گروهی که درون جمهوری اسلامی هن تحت عنوان چی هن؟ ارزشی ها که دیگه جیغ میزنن که آقا بکوبید ببندید، غافل از اون زندگی بدبختی که برای مردم به وجود آوردن. نونشون برای آبشون برای تو هر جلسه میاد از جنگ حمایت میکنند و آقا حمله کنید فلان بکنید، شکمشون هم سیر، شب هم سیغه میشن، 2000 کوفت و زهرمار دیگه هم بهشون میرسه. از اون بر هم این گروه به هر حال زامبیا هستن که اینا هم از این ور فریاد میکشن که جنگ باید بشه. ای کاش یعنی باور کنید میگفتیم ای کاش میشد اون گروه ارزشی رو در مقابل این گروه ارزشی کنار هم قرار میدادیم. حالا میگفتیم آقا بجنگید، اینقدر هم دیگه تو سرتون بزنید تا بالاخره یه اتفاقی بیفته. ببخشید من تو کلامتون اومد. نه آقا اینا ببین این دوست عزیز یادش رفته، من نمیدونم چرا یادش رفته دوست عزیزمون. بذار اینجوری رک بگم، جام جهانی قطر همین مسجد ایران اینترنشنال شده بود برای شما. محمود کوتاه 30 ثانیه همین اهالی ایران اینترنشنال که الان شدن بلندگوی شما یا شدن رئیس شما که دارن بهتون شعار میدن که مردم بریم این شعار رو بدین، دارن دستتون میدن. اینا خودشون کسانی بودن که میگفتن تیم ملی ایرانه. اگر امروز میبینیم میگن این تیم جمهوری اسلامیه، به خاطر اون پولیه که از اسرائیل، اون 750 میلیون دلاریه که از اسرائیل گرفتن این پروپاگاندا رو پیاده کنن. به هر حال محمود جان این نظر شماست، ما به هر حال نمیتونیم به هر حال این خبر رو یا تایید کنیم یا تکذیب بکنیم دیگه. به هر حال این صحبت خود شماست دیگه. من بله نظر منه، وقت تموم محمود جان. بله آره، در صورت مردم نباید فریب عوام فریبی یک سری افراد ناشایست و بی‌مسئولیت و پولگیر یا بادگیر بخورن. من اینا میگم، هیچ چیزی دیگه ندارم. بسیار عالی، سپاسگزارم. تشکر میکنم از جناب آقای محمود ابراهیم زاده. عذرخواهی میکنم دیگه وقتمون خیلی دیگه تموم شد، پیام‌ها رو نتونستم تا آخر بخونم. به امید پیروزی حق بر باطل. خداحافظ.